ترنیم دیشب بهت گفتم هوا تو دارم کاری ندارم باید هوا هم داشته باشه همین نداری که همونجا لطفا چیزی ناراحتم دلخورم مثل همه جا بیم بگو یا میتونم ولی کنم نرم یا اینکه نمیتونم همونجا خارج از این دو حالت که نمیشه که خانم پنجره هم باز کنه لطفا نمیتونستی کسی هولی بولی چیز نشه هدفون داشتم همونجا نمیدونم کجاست هدفون چرا رو زمین بود آخه نه جای دیگه گذاشتمش به خدا نمیدونم کجا دیگه من جمع نمیکنم به خود 10 روز دیگه بیشترم جمعش کنم تازه وقت تاثیر باشه که همین امروز من جمع میرم جان خواهم 10 روز بشینم استراحت کنم همه این داستان کلا میگم کسخول روانی بودم یادم میرسه 10 روز شاید کمتر